بچه ها صبح بخیر، چطورید؟ بچه ها MDF یه کار خفن دیگه قراره چی بشه؟ نمیدونیم که. با ما همراه باشید، ویدیو رو دنبال کنید. میخوام یه چیز خفن براتون بسازیم. راستی لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. خب استاد میبینید در حال اندازه زدن. 83 اینم اون بر. اره بازی. بله خب بچه دو تا کات اول. استاد اینا چند در چنده؟ دوستان مخلصیم، ما دوباره اومدیم. آقا نگاه کنید، این MDF نگاه کنید، اینم چوب راشه. بغل کار دور تا دور کار چوب راش گردونده میشه. کار سفارشیه ها، نگاه کنید اینقدر. بریم بقیهش. خیلی پس حرفه‌ای است. منگنه رو بر میداریم. شتلق شتلق شتلق. دوستان خیلی مخلصیم. آقا رسیدیم به مرحله روکشگیری. نگاه کنید دو تا روکشه از یه برش چوب. زمانی که بغل هم قرار میگیره میبینید. آقا دوستان نارنگی هم میخواید برید خرید کنید. دوستان به لحظات ملکوتی اذان ظهر نزدیک شدیم. بچه‌ها نگاه کنید، به این روش میگن درس کردن. بغلش رو باید بگیرین درس. نگاه کنید یه همچی وسیله‌ای، یه تیکه چوبه، یه تیغ از این تیغایی که برای اصلاح استفاده میشه ما انداختیم روش و دوستان نگاه کن با تیغ بغلش رو بریدیم. حالا نگاه کنید این یه دونه روکش، اینم یه دونه دیگه قشنگ میاد بغل هم چسبیده میشه. بعد میره زیر پرس دیگه، این یه گل چوبو نشون میده.
دوستان و همراهان همیشگی، آقا این مرحله نوار روکشه. ببینید این اینجا قشنگ اینجوری زارت. به به کار قوی. اینم از این. حالا دونه دونه دوستان نگاه کنید به این نحوه با استاد وارد عمل میشه و به این ترتیب. خب دوستان، آقا این مواد تشکیل دهنده این چسب آرده، آب، یه چسب مخصوص دیگه هم هست، یه خوردم اسید و آره دیگه همین دیگه. بعد روکش ها اینجوری چسبیده میشه. اما حسین خیلی مخلصیم. پشت کارا چسب داره؟ قاضی پرست نمیکنه. Aynen ne yoksa ne yok. چرا؟ اینجا نوشته روی آخه. نه فقط کم نباشه از چوب.
استاد اینو بگیر گرفتم. خب بچه ها کار در حال بستنه، همینجوری که بس میشه بنازم. چه پسر خوبیه این حاج مهدی. صاحب یه چایی میخوره. آقا نیم سانت دویده است. نیم سانت. یک چوب میخواد اینجا بزنیم تو دهنه این نیم سانت نمیاره. خب دوستان و همراهان همیشگی، آقا این کار نیم سانت دویده شده. ما داخلش یه چوبی رو اینجوری میذاریم در درز کار، بعد اون نیم سانت برمیگرده و کارمون دقیق میشه. خب به مرحله نما میرسیم. این نمای کناری کار دوستان. چسب چوب رو میچکانیم و اینجوری نمایی که از چوب راش گرفته شده روش گذاشته میشه. خب دوستان نگاه کنین، همینجوری که میبینید این نمای کار هستش که به این صورت داره زده میشه. به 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 به. به به به. خب بچه ها کار در حال اتمام دیگه. فکر کنم حدس زده باشید چیه دیگه. بله
بازم تو کامنت ها بگید حالا اسمشون. چوکشو رو باید میزون کنیم. دوتا سمیل میذاریم اینجا، یکی سر کار یکی ته کار، یکیش اینها. دوباره دوتا سمیل هم میذاریم بغلای کار که کارمون در این 4 چوب فیکس بشه، یعنی کج نباشه. منگنه تق تق تت میخزنه، منگنه نی. قوره مرحله آخر. بچه تجهیزات جدید اومده ها، مثلا برای کش و بستن، ولی ما اصلا کلا سبک کار دستی، هنر باید دستی طور باشه. حالا ما این چوب مثلا این زیر محور قرار میدیم، بعد این کشو رو تراز میکنیم. ببین برش کار قوی. looks beautiful. استاد الان دوتا یه میخ بخوره تمومه دیگه کارش. تمام. اوستاه. به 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 به. خب بچه‌ها چطوری؟ رسیدیم به مرحله آخر و تمام. کارو نگاه کن، اصلا یه کار خارق العاده.